و اما گروهی از سازمان‌های مسیحی ایرانی در نامه‌های جداگانه به دبیرکل سازمان ملل و جاوید رحمان گزارشگر ویژه این سازمان در امور حقوق بشر در ایران خواستار ادامه تلاش‌ها برای آگاهی رسانی در مورد نقض آزادی عقیده و باور در ایران به ویژه نقض حقوق اقلیت‌ها شدند. در همین حال سه نوکیش مسیحی زندانی در ایران در نامه‌هایی بر حق داشتن کلیسا و عبادت جمعی تاکید کردند. گزارشی در این باره. سه نوکیش مسیحی زندانی در ایران که به حبسای طولانی مدت محکوم شده اند در نامه مشترک با اشاره به اصل 13 قانون اساسی که بر حقوق مسیحیان ایران تاکید دارد گفته اند شکاف عمیقی میان قوانین مکتوبه و عرصه عمل وجود دارد. بابک حسینزاده، بهنام اخلاقی و صاحب فدایی، مسیحیان زندانی در بند 8 زندان اوین در این نامه که در چارچوب کمپین کلیسا حق همه مسیحیان است منتشر شده، ضمن تاکید بر اینکه بسیاری از مسیحیان ایرانی برچسب‌های امنیتی بر پیشانیشان حک شده، تصریح کردند چه بسیار کلیساهایی که توسط حکومت پلمب، تخریب یا گرفتار تغییر کاربری شدند و اگر چشم بر درهای کلیساهای رسمی ببندیم، قدر مسلم چشم بر نقض تمام حقوق مسیحیان ایران زمین بسته ایم. آنها همچنین از مسئولان پرسیدند آیا پس از پایان دوره محکومیت دوباره با احکام زندان مواجه خواهند بود؟ بابک حسینزاده، دیگر نوکیش مسیحی که به دلیل شرکت در کلیسای خانگی به تحمل 5 سال زندان محکوم شده و نیمی از دوران محکومیت خود را سپری کرده، با انتشار ویدیویی پرسیده آیا پس از آزادی به دلیل باور مذهبی و مسیحی بودنم مرا دوباره به زندان میبرید؟ آیا بعد از آزادی، بعد از سپری شدن این 5 سال، باز هم من رو به زندان میبرید به خاطر اینکه به مسیح ایمان دارم؟ بهنام اخلاقی، دیگر مسیحی زندانی، نیز در ویدیویی که مقابل کلیسای خانگی تعطیل شده ضبط کرده پرسیده کجا و چگونه باید عبادت کند. که اگر این به من گفته میشه که ما به ایمان شما احترام میذاریم، به ایمان تو احترام میذاریم و فقط و فقط مشکل تو این هستش که در کلیسای خانگی شرکت داری، سوال من اینه اگر این احترام وجود داره من کجا باید کلیسا شرکت کنم؟ بعد از آزادی مراسم مذهبی رو به عنوان یک مسیحی کجا باید انجام بدم؟ در همین حال گروهی از سازمان‌های مسیحی ایرانی، اروپایی و بین‌المللی در نامه‌های جداگانه به آنتونیو گوترش، دبیرکل سازمان ملل، و جاوید رحمان، گزارشگر ویژه این سازمان در امور حقوق بشر در ایران، خواستند به تلاش‌های خود برای آگاهی رسانی در مورد نقض آزادی عقیده و باور در ایران به ویژه نقض حقوق اقلیت‌ها ادامه دهند. آنها با اشاره به گزارش‌های اخیر سازمان ملل درباره وضعیت اقلیت‌های مذهبی در ایران ابراز نگرانی کردند. در این گزارش‌ها اشاره‌ای به وضعیت دیگر اقلیت‌های دینی تحت فشار و سرکوب از جمله نوکیشان مسیحی نشده و از این اقلیت‌ها نه به طور عام و نه به طور خاص نامی برده نشده است. ایران از سال 1999 و به دلیل نقض شدید آزادی‌های مذهبی در زمره کشورهای با نگرانی ویژه قرار دارد. آنتونی بلینکن، وزیر خارجه آمریکا، نیز بر اساس تازه‌ترین گزارش وضعیت آزادی مذهبی تاکید کرده است جمهوری اسلامی ایران همچنان به ارعاب، آزار، اذیت و بازداشت اعضای اقلیت‌های مذهبی از جمله بهائیان، مسیحیان، یهودیان، زرتشتیان، مسلمانان سنی و دراویش ادامه می‌دهد.